فکر میکنی یه روزی برسه که همه چی تو زندگیت روال باشه؟ نه کار عقب افتاده ای، نه پیام جواب نداده ای، نه استرسی، فقط آرامش محض. یه خبر بد دارم برات، اون روز هیچ وقت نمیرسه. توهم بی مشکل بودن رو ول کن رفیق. زندگی همینه، یه سری مشکلات میرن، یه سری جاشونو پر میکنن. از شغل مزخرفت میزنی بیرون، میافتی تو دریای پر از مشکل شغل آزاد. ولی یه چیزی وجود داره که تو این مسیر میتونه خیلی کمکت کنه که کم نیاری. اونم اینه که همین مشکلاتن که زندگی رو معنادار کردن. اگه مشکلی نباشه چالشی نیست، اگه چالشی هم پیش نیاد رشدی در کار نیست. زندگی همینه، یه مسیر بی پایان از قله ها. یادت باشه زندگی نکن تا آسون شه، زندگی کن تا قوی شی. فقط بدون پشت هر کوهی یه کوه دیگه است و تو نباید خودتو ببازی. اگه دلت میخواد ویدیوی کامل راه حل این مشکل رو ببینی، روی لینک پایین همین صفحه کلیک کن. منتظرتیم.